بر شما، درود بر مردم خوب سرزمینم. تشکر میکنم، سپاس دارم از جناب شاهزاده رضا پهلوی، خسرو ایران. با همه بغض، امید و عشقی که در قلبم دارم با شما صحبت میکنم. من خواهر محمود مهرابی زندانی سیاسی هستم که همچنان جانش در خطر است. اما چگونه میتوان از دردی نوشت که هر روز در دل هزاران خانواده ریشه میدواند؟ چگونه میتوان از زخمی گفت که نه تنها بر تن و روح برادرم خانوادم که بر تن و روح مردم سرزمینم حک شده؟ محمود مهرابی برادرم که شجاعت را زندگی می کند، آزادی را باور دارد، آزاد اندیشی را زندگی می کند. اما دیوارهای سرد، زندان، شکنجه و حکم اعدام پاسخ او شدند. واژه‌هایی که واقعی‌اند، واژه‌هایی که کابوس واقعی‌اند. اما این تنها داستان یک خانواده نیست. این روایت هزاران خانواده است که عزیزانشان در بندند. پدران، مادران و فرزندان و خواهرانی که هر روز در انتظار خبری، در التهاب یک دیدار، در کابوس یک حکم می‌سوزند. موهای من را ببینید که سفید شدن. آنها یک شب سفید شدند. همان زمان که خبر حکم اعدام برادرم را شنیدم. چروک‌های عمیق صورتم را ببینید. اینها نشانه دردی عمیق بر جان من است، از ظلم و ستمی که بر برادرم، خانوادم و مردم ایرانم رفت. من از کهن سرزمین ایران کوچ کردم. اینجا آمدم برای جرعه‌ای آزادی. من از سرزمین مهر می آیم که امید را دیکتاتور در دل مردم سوزانده. من اینجا ایستادم تا صدای امید برای مردمم باشم. سرزمین من زخم خورده از جنایت گروهی اقلیت افراطی و خطرناک، نه فقط برای ایران بلکه برای دنیا. و ما خوب می‌دانیم که شما و دولت‌های شما از ریز و درشت تمام این جنایت‌ها خبر دارید. شما مدعیان آزادی و دموکراسی. من میخواهم از عمق دردی که به جان مردم سرزمینم هست بگویم. یک بار بشنوید. این بار قسم به آزادی، انسانیت و زندگی بشنوید. ببینید مادران و پدران ایران را. ببینید که جگرگوشه هایشان را میکشند، شکنجه میکنند، کور میکنند، تجاوز میکنن، ناپدید میکنن. میخواهم فریاد باشم برای 1500 نفری که در سه روز گلوله خوردند و خاموش شدند. پدران و مادرانی را ببینید که به جرم آزادی و آزادخواهی سالهای طولانی در زندان هستند. شما آیا می توانید ندیدن کودکی فرزندتان را تحمل کنید؟ آیا می توانید شکنجه و تجاوز به دختر و پسرهایتان را تحمل کنید؟ آیا می توانید هر روز چشمان نابینا شده خودتان را تصور کنید؟ تا به حال اعدام عزیزانتان را دیده اید؟ اگر نمی توانید پس از دولت‌های خود بخواهید از حمایت دیکتاتور دست بردارند و منافعشان
و منافعشان را در شکنجه و خون و مرگ مردم سرزمین من جستجو نکنند. من از ایرانم، آنجا که زارا اسماعیلی دختر جوان خواننده کوچه و خیابان ماهاست تنها به جرم زن بودن و خواندن در زندان است. فاطمه سپهری بانوی مبارز با قلبی بیمار محروم از آزادی است. ماشاءالله کرمی، ناهید شیرپیشه، منوچهر بختیاری که فقط به جرم حق خواهی در زندان هستند و هزاران هزار زندانی دیگر. سرزمین ثروتمند من امروز فقیر است چون پولهایش خرج جنگ افروزی و افراطگری در منطقه می شود. مردمش حتی هوای پاک برای تنفس ندارند. ایران زخمی است. مردمی که گرسنه‌اند، نه از فقر اقتصادی بلکه از فقر عدالت، آزادی و انسانیت. و با این همه دولت‌های کشورهای دموکراسی نشسته‌اند و نظاره می‌کنند. با این حکومت پشت یک میز می‌نشینند، با این دستان خونین دست می‌دهند، به چشمانی که ظلم می‌کنند لبخند می‌زنند. اما من از شما میپرسم که آیا این عدالت است و انسانیت؟ ما نمیخواهیم برای ما ابراز نگرانی کنید. به جای ابراز نگرانی این بار کاری کنید. از تمام توانتان استفاده کنید. به نام همه مادران داغدار، به نام زندانیان سیاسی عقیدتی، به نام همه دختران و پسران سرزمینم که در سکوت جهان جان دادند، از شما میخواهم مردم ایران را ببینید، چشمانتان را بر این جنایت ها نبندید. شما میتوانید صدای آزادی باشید. نگذارید تاریخ شما را در کنار ستمگران بنویسد. نگذارید فردا وقتی این ظلم پایان گرفت نسل‌های آینده شما را به سکوت و بیعملی متهم کنند. ایران زخمی است اما زنده. ایران درد دارد اما هنوز می‌جنگد و ما تا آخرین نفس برای آزادیش خواهیم ایستاد. گوش کنید. این صحبت‌های من را که میشنوید آخرین امید را از قلب سرزمینی رنج کشیده از بیداد با شما در میان میگذارد. از ایران با پشتی خمیده اما با شکوه. کنار ما باشید، صدای ما باشید تا فردای آزادی به پاس انسانیت رنگ باخته شما را انسان به خاطر بیاوریم. فردایی که از آن ماست. به من بگویید شما در کجای تاریخ ایستاده اید؟ Und zum Schluss, die Außenministerin Frau Baerbock von Deutschland, wo stehen Sie in der Geschichte? An der Seite des iranischen Volkes oder an der Seite der Islamischen Republik? Seppas az shoma. Thank you so much.